بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. خداوند تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم، چون قدرشناسی و تشکر همیشه سبب رشد و تکامل و برکت و سلامت و سعادت انسان می شود. از بابت امشبم که خداوند استقامت نصیب کرد بالاخره تا این لحظه بر عبادت خدا، در جمع بندگان خدا، در خانه خدا حاصل شد، باز هم یک شکر دیگر می طلبد. دیشب آیه 267 از سوره بقره قرار شد 4 تا آیه بهش بپردازیم، ولی نتونستیم بیشتر از یک آیه برای عزیزان تفسیر کنیم. قرار شد که هر شبی که یک جزء خرده‌ای خونده میشه، آیاتی رو از این تلاوت انتخاب بکنین، مختصر تفسیر، و شما هم به حافظه بسپارید و انشاءالله تبدیل به عمل بکنید تا انشاءالله جامعه تلاشگر و جامعه توانمندی داشته باشیم. ما الان سوره بقره رو، سوره آل عمران رو تمام کردیم. سوره آل عمران هم کمتر از بقره نیست در توان و قدرتش، و پیامبر صلی الله علیه وسلم سوره بقره و آل عمران رو سبب شفاعت انسان دانستن، اگر که به این دو سوره کامل انسان بپردازه و مایه نجات انسان معرفی کرده و گفته سوره بقره خصوصا سوره است که حتی پهلوانان هم نمیتونن از پسش بر بیان. اما آیاتی که برای امشب در نظر گرفتم آیه 102 سوره آل عمران تا آیه 108، 102 تا 108. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یا ایها الذین آمنوا. یک کسانی که قرآن دستشونه بد نیست که دنبال بکنن، بیشتر تو ذهنشون میمونه. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم اذ كنتم اعداء فألف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. به اینها میپردازیم، به این آیات، بعد میریم آیات بعدی. یا ایها الذین آمنوا. تقریبا 64 مورد در قرآن خطاب ویژه وارد شده. بین 64 و حالا کمی زیادتر و کمتر، بالاخره حول حوش 64 آیه خطاب ویژه خصوصی خداوند با بندگان خاصش. یا ایها الذین آمنوا. هر جای در قرآن این خطاب هست، ای بندگان مؤمن من، این خطاب ویژه هست. و بعضی از علما یا ایها الذین آمنوی قرآن رو جمع آوری کردن، در یک کتاب بهش پرداختن، نزدیک 64 آیه. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه میفرمایند وقتی که خداوند میگه یا ایها الذین آمنو،
سرتاپای وجود تبدیل به شنوایی باش و استماع، گوش باش. یا خیری است که شما رو دلالت میده، راهنمایی میکنه، تشویقتون میکنه، یا بعد از اون شری است که شما رو بر حذر میداره، بازم تبدیل به خیر میشه. انسان اگر از شر اجتناب بکنه خیر محضه. پس عبدالله بن مسعود میگه هر جایی که خداوند گفت یا ایها الذین آمنو، این دیگه باید هرچی مشغولیت داری رها بکنید، متوجه باشید یا ایها الذین آمنو. و کلمه ایمان در قرآن هر جایی که وارد شد به معنی عاقله و تمامی خطاب خداوند یا ایها الذین آمنو یعنی ای خردمندان، ای عقلا، چون عاقله که خدا پرستی داره و خدا شناسی داره. و انسانی که گاو میپرسته یعنی متکی به چیز فناپذیره، این نمیتونه عاقل باشه. کسی که معنای زندگیش فناپذیری باشد خودش هم فانی است. نمیتونه معنای زندگی انسان اشیایی که فنا بر اونها وارد میشه باشد. حتی پیامبر صلی الله علیه وسلم معنی زندگی هیچ مسلمانی نیست. و در خطبه ابوبکر صدیق رضی الله عنه کاملا آشکار هست که وقتی که رسول الله صلی الله علیه وسلم فوت نمودن و صحابه به هم ریختن، رفت خطبه خوند، گفت من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات. کسی که خداش محمد بود محمد مرده، پس بره مرتد بشه. و من کان یعبد الله فان الله حی لا یموت. کسی که خدای او رب العالمین حی لا یموته، هیچ موقع معنای زندگی او بیهوده نخواهد شد. الله معنای زندگی ماست و حی قیومه. یا ایها الذین آمنو، ای خردمندان، ای عقلا، ای دارای یا اصحاب عقول سلیم، ای کسانی که گوش میدهید به خطاب ویژه خداوند و پیامهای این خطابها رو دریافت میکنید و به کار میگیرید. اتقوا الله حق تقاته. بعد از هر خطاب ویژه یک توصیه هست، یک سفارش ویژه هست. در آیه 102 سوره آل عمران بعد از خطاب ویژه چه سفارشی شده، چه توصیه از جانب رب العالمین به بندگان ویژه خودش هست؟ اتقوا الله حق تقاته. اینو بگیرید به عنوان یک سرمایه در زندگی. اتقوا الله حق تقاته. تقوای خدا رو پیشه بکنید اونطوری که شایستگی و لیاقت تقوا دارد، تقوای شما دارد خداوند. حق تقاته، حق تقوا رو ادا بکنید. نه اینکه صبح مؤمن، ظهر میشه میری تو بازار درصد ایمانت میاد پایین‌تر، ظهرتر میشه ساعت 12 میشه درصد ایمانت میاد پایین‌تر، همینجور تو نوسانی تا میرسی به مغرب که دیگه بازارا شلوغ میشه و هرچی تو شب بیشتر بره دیگه کم کم چه فتنه ها تو بازار و تو شهر و جاهای دیگه بیشتر میشه. یصبح الرجل مؤمنا و یمسی کافرا، یمسی مؤمنا و یصبح کافرا، یبیع دینه و عرضه بعرض من الدنیا. به یک زمانی میرسه بر امت من که صبح مسلمان، غروب کافره، غروب مسلمان نماز مغرب با جماعت خونده، صبح کافره. خب نماز مغرب میخوره، نماز شام میره خونه میخوابه، نه تو خونه کافر میشه. این 1427 سال پیش پیامبر گفته که تو خونه کافر میشه. یمسی مؤمنا و یصبح کافرا یعنی شب تو خونه کافر میشه تا صبح، کنار زن و بچهش کافر میشه. والعیاذ بالله. مثل که پیغمبر میدونسته که یه روز ماهواره میاد، 600 تا کانال، 550 تا 560 تاش شاید کفر و فسق و فجور داره یاد میده و هرچی به نیمه شب وقت تهجد و وقت ویژه‌ای که خداوند از بالای عرشش میاد با بندگان ویژه‌اش صحبت میکنه، نزدیکتر میشی به 1/3 باقی مانده شب تا دم سحر. اونجا دیگه کفر این ماهواره ها به اوج میرسه و فسق و فجورشون به اوج میرسه.
دگمش هم دست خودشه. اتقوا الله حق تقاته یعنی استقامت داشته باشید، نوسان نداشته باشید. ولا تموتن، نمیرید. میگه میشه نمرد، همه میمیرن. تبارک الذی بیده الملک و هو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم. خداوند مرگو بر کل مخلوقات نوشته. کل من علیها فان و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. کل شیء هالک الا وجهه. همه چیز در این دنیا فناپذیره مگر ذات اقدس رب العزت و الجلال. پس نمیشه که نمرد، در اختیار ما نیست، اما میشه نمرد. سعدیا مرد نکونام نمیرد هرگز، مرد آن است که نامش به نکویی نبرند. میدونی در فرهنگ دینی چه کسی مرده است؟ کسی که تقوای خدا نداشته باشد، کسی که ایمان به ذات اقدس الهی نداشته باشد، کسی که ایمان به روز قیامت نداشته باشد، کسی که دست خالی باشد، کسی که ساعتهای عمر سپری بشود یک جمله مفید برای خوب زیستن و خوب زندگی کردن فرا نگیرد. هر کلمه مفیدی که یاد بگیری یک تولد دوباره هست. و کدوم کلمات مفیدتر از این کلام رب العالمین هست؟ 70,000 کلمه مفید، 321,000 حرف مفید، 70,000 کلمه مفید. نزدیک 6,000 قاعده زندگی، 6,600 خورده قاعده برای زندگی کردن. همین. ولا تموتن الا و انتم مسلمون. جان و تسلیم جان آفرین نکنید، به استقبال اسرائیل نروید الا و انتم مسلمون، مگر در حال تسلیم به امر خداوند، مگر در حالی که شما گردن نهادید برای طاعت خداوند. میگه وقتی اسرائیل و ملک الموت میاد سراغت برای قبض روحت، تلاشت به کار بگیر که با صفت ایمان بمیرید، اسلام در تو باشه. میگه وای بر تو اگر مرگ آمد سراغت، اون لحظه ایمان و اون لحظه تقوا و اون لحظه اسلام در زندگی تو نباشد. لا تموتن الا و انتم مسلمون. مگر مثل این که خدا میگه مسلمان مردن دست خودته. پیرزنای ما و پیرمردای ما خدا رحمتشون بکنه، وقتی سر میذارن رو متکا و بالش، بلا فاصله رو دست راستشون میخوابن، میگوین یا رب نظر تو بر نگردد. ولا تموتن الا و انتم مسلمون. مواظب مردن ما باشه و کسی مردنش تضمین شده است که مواظب زندگیش باشه. هر کسی مواظب زندگی شد مردنش تضمینه. وقتی زندگی رو رها کردی به هر طرفی میخواد این طوفان‌ها و امواج انحرافی تو رو بکشاند، خب دیگه مردنت هم در اختیار خودت نیست. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا و انتم مسلمون.
تلاش بکنید که مردنتون با ایمان باشد. استقامت تو این صف نماز چقدر آدم خوشحال می شود، چه آرامشی است. آیه بعدی چیه؟ واعتصموا بحبل الله جمیعا. برای یک زندگی خوب باید هم فکر و هم دل باشیم، باید دور هم جمع بشیم. تنهایی نمیشه زندگی خوب داشت. کلام رب العالمین، کسی نمیتونه به تنهایی خوب باشه. میگه واعتصموا بحبل الله جمیعا. اگه میخوای زندگی خوبی داشته باشید باید با همدیگه مهربان باشید، تعاون داشته باشید، همدیگه رو بو بکنید، به همدیگه احترام قائل باشید. عواملی که شما رو از هم جدا میکنه بریزید دور. واعتصموا، چنگ بزنید. حبل الله همینه، حبل الله اینه، ریسمان خداوندی همینه، دین اسلامه. پس به فکر جدا شدن از امت اسلامی نباش. هر چند قوی باشی ضربه میخوری، چون پیامبر گفته الواحد شیطان، یک نفر یک شیطانه، حتی اگه با تقوا ترین هم باشه. نمیتونه. آدم نیاز به دوست مؤمن تر از خودش داره، خصوصا تو این دور زمانی که فتنه و فساد پیشرفته شده، حرفه‌ای شده و سرعت فساد و انتقال فساد و انحراف از سرعت صوت هم بیشتر شده. دوست خوب لازمه. واعتصموا بحبل الله. چین عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہی ہم وطن ہے، سارا جهان ہمارا. گر در یمنی چو با منی پیش منی، ور پیش منی چو بی منی در یمنی. من با تو چنینم ای نگار یمنی، خود در عجبم که من تو ام یا تو منی. چنین فضایی رو ایجاد بکنیم که تو اون فضا من تو باشم و تو من باشم. تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. ید الله مع الجماعه. نصرت خدا همراه جماعته. بیاید جماعت مؤمن ایجاد بکنیم. از چی ایجاد میشه؟ از جوانای خوب، از جوانان مؤمن. جماعت پایدار در آینده خوب تشکیل خواهد شد. پدرها هم به عنوان بزرگترها اونها رو تشویق بکنن، در جمعشون شرکت بکنن، محبتشون بکنن، اکرامشون بکنن. روز به روز اگر 10 تا جوان راهنمایی بکنیم، هر کدومون یک جوان راهنمایی بکنیم، با خودمون بیاریم تو این جمع ها، محبتشون بکنیم. هرچی ما بیشتر محبت بکنیم، نوازش و محبت شیطان و ابلیس کمتر خواهد شد. از فراغی که ما محبت نکردیم، شیطان آمده نوازش کرده، محبت کرده، در نتیجه اونها رو شکار کرده. واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. یک قاعده استعمارگران دارن پیاده میکنن با املای ابلیس و شیطان. تفرقه بنداز، حکومت بکن، فرق تسد. اگر میخوای که حکومت بکنی، تفرقه بنداز بین خوبا. اگر میخوای نابود بکنی، اگر میخوای خوبی رو از بین ببرید، تفرقه بنداز. و پیامبر صلی الله علیه وسلم در حدیثی میفرمایند الفتنه نائمه لعن الله من ایقظها. فتنه خوابه، خدا لعنت بکنه هر کسی اون فتنه رو برای تفرقه بین مسلمان‌ها بیدار بکنه. سعی نکنیم ما فتنه رو بیدار بکنیم و وقتی بیدار شد تر و خشک و میسوزونه. فتنه رو کمرنگ بکنیم، خاموش بکنیم. شخص رفیش عالمی غیبت برادرش بکنه، گفت فلانی درباره تو چی میگفت؟ وای چه حرفایی میزد. میدونی چی جوابش داد؟ فهمید که این بوی فتنه ازش میاد، این کلام بوی خون ازش میاد، این کلام بوی بی ایمانی ازش میاد. واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. گفت ببین برادر، اگر اون چیزی که برادر من درباره من میگه در من باشه، پناه به خدا، استغفر الله، من توبه میکنم تا خدا برطرف بکنه. و اگر اون چیزی که برادرم پشت سر من غیبت میکنه درباره من در من نیست، دعا میکنم که خدا
برادرم رو ببخشه، بیامرزه، معاف بفرمایم تا اشتباهش رو اصلاح بکنه. برخورد با یک فتانی که میخواد فتنه ایجاد بکنه، دید که دیگه کارساز نیست، سرش انداخت پایین، شرمنده شد رفت. گفت اگر اون چیزی که برادرم میگه در من هست، خدا منو ببخشه، و اگر اون چیزی که در من نیست، برادرم داره میگه در من هست، خدا برادرم رو ببخشه. تموم شد، فتنه رو مسدود کرد و همینجور دلش صاف بود. و پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمود هیچ کدوم از شما شاگردان من، یاران من، حق نداری درباره دیگری اخباری را به من منتقل بکنی. من میخوام از دنیا برم، دلم نسبت به همه صاف باشه. واذکروا نعمت الله علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمته اخوانا. این قسمت آیه درباره اوس و خزرجه. انصار اهل مدینه، دو قبیله بزرگ اوس و خزرج از عرب و سه قبیله بزرگ یهود در یثرب زندگی می‌کردند قبل از قدوم رسول الله صلی الله علیه وسلم به یثرب که بعد شد مدینه منوره. قبیله بنی نظیر، بنی قینقاع و بنی قریظه، و دو قبیله عرب بزرگ اوس و خزرج. قبیله اوس و خزرج سالهای متمادی با همدیگه سر یک بز و یک گاو شاید خونریزی میکردن، به جنگ به هم میرفتن و همدیگه رو فنا میکردن. از همون اوس و خزرج انصار اهل مدینه درست شد، نصرت دهندگان دین خدا و نبی خدا. و یکی از اونها ابو ایوب انصاری بود که این افتخار نصیبش شد که در روز اولی که رسول الله صلی الله علیه وسلم وارد یثرب بشه، اساسیه رسول الله را از روی شتر برداره، مخفیانه ببره خونه بذاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم هر کسی دستش میگرفت، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تا خانه تو درست میشه مهمان من باش. اون یکی دستش گرفته، اون یکی دستش گرفته. رسول الله صلی الله علیه وسلم حیران شد که جواب لبیک رو به کدوم یکی بده. بعد دید که نمیشه، نگاه کرد که اساسیه شترش نیست. گفت هر جا که اساسیه شتر من اونجاست، من مهمان اون خواهم شد. ابو ایوب از خوشحالی نمیدونست چه کار بکنه. تو به ذهنش رسیده بود که یه واشکی بره اساسیه رو بگیره تو خانه خودش بذاره. زیرکن، خوب فکر میکنن. همونطوری که بعضی بازارها میگن این جنس نون توشه کار میکنه، اونا تو فاز دیگه بودن، نون توشه، رسول الله مهمانش باشن. ابو ایوب انصاری، اونهایی که نصرت دهنده دین خدا و رسول خدا و مهاجرین بودن در مدینه، میگه به یاد بیارید نعمت خدا بر شما اوس و خزرج انصار اهل مدینه که به خاطر و کنتم و اذکروا نعمت الله علیکم، نعمت خدا رو به یاد بیارید. اذ کنتم، آن لحظه که لب پرتگاه جهنم بودید. اذ کنتم علی شفا حفرة من النار. شفا یعنی لب پرتگاه، حفره یعنی سیاهچال جهنم. حفره یعنی سوراخ، اما اینجا به معنی چاله بزرگ، گودال بزرگ. دنبالش میگه جهنم، در لب پرتگاه جهنم بودید. نعمت خدا را بیاد بیارید. منظورش چیه؟ با اختلاف خونریزی که بینشون بود، لب پرتگاه جهنم، برادرکشی. بعد میگه فاصبحتم بنعمته اخوانا. پس با نعمت خدا، نعمت خدا چی بود که به اهل مدینه و اهل یثرب داده شد؟ بزرگترین نعمتی که خدا بهشون داد وجود رسول الله صلی الله علیه و سلم در یثرب. و همراه رسول خدا دین خدا و قرآن وارد یثرب شد. آتش فتنه اوس و خزرج را خاموش کرد. هر دو قبیله مسلمان شدند، بزرگانشان مسلمان شدند، قبیله هم تابع بزرگانشان بودند. الناس علی دین ملوکهم، مردم پیرو دین ملوکشونن. آرام گرفتن، لذت بردن از این دوستی که به خاطر خدا و رسول خدا و دین خدا و نعمت خدا حاصل شد.
دنبالش چی میگه؟ فاصبحتم بنعمته اخوانا، پس با نعمت خدا اون همه برادرکشی و کینه و فتنه، با نعمت خدا با همدیگه برادر شدی. گر در یمنی چو با منی پیش منی همونه، خود در عجبم که من تو ام یا تو منی، انما المؤمنون اخوه. با نعمت خدا با هم برادر شدید، ما هم اینجا دور هم با نعمت خدا با هم برادر شدیم. چقدر از دیدار هم لذت میبریم. واذکروا نعمت الله علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم، پس خداوند الفت انداخت بین دلهای شما. فاصبحتم بنعمته اخوانا، با نعمت خدا برادر شدید با هم دیگر. و کنتم علی شفا حفرة من النار فانقذکم منها، بر لب پرتگاه جهنم بودی، شما را نجات داد، دستتون گرفت. کذالک یبین الله لکم آیاته لعلکم تهتدون، خداوند این چنین نشانه های قدرت ایمان را بیان می کند که چطوری بازدارنده از فتنه و فساد و نابودی و تباهی است و چنان بستانی از صفا و صمیمیت درست میکنه و چنین صفا و صمیمیتی بین برادران درست میکنه، بین هم نوعان درست میکنه که حد و حسابی ندارد. اهل مدینه انصار با وجود رسول الله انس گرفتند، اما شیطان همیشه کارسازه، همیشه در کمین نشسته و فرصت ها رو میشماره، تا اینکه یک روزی در فتح حنین غنایم زیادی، اگه اشتباه نکنم در فتح حنین بود، غنایم زیادی در اختیار رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار گرفت. پیامبر 100 تا شتر به ابو سفیان داد، انصار هم همراهش بودن، 100 تا شتر به اون داد، 100 تا شتر به اون داد. به انصار چیزی نداد. تو صفوف انصار یک زمزمه شنیده شد، ما جاش دادیم، اهل مکه بیرونش کردن، مصادره کردن اموالشون، زندگیشون، شکنجه دادن، کشتن، ما جاش دادیم، تحویلش گرفتیم، راش دادیم، حمایتش کردیم، باهاش جنگیدیم، همراهش، یعنی باهاش جنگیدیم بر علیه دشمنانش. الان میاد 100 تا شتر بیده به ابو سفیان که 21 سال باش مبارزه کرد. وقتی این مقوله بهش رسید جمعشان کرد، 3 تا جمله بهشون گفت، 3 تا جمله به انصار گفت. بس جمله ها را بشنوید. یا معشر الانصار، جلسه خصوصی فقط با انصار، ما مقالتون بلغتنی عنکم، این چه مقولی است که از شما به من رسیده. الا ترضون ان یذهب الناس بالشاء والبعیر و ترجعون انتم برسول الله صلی الله علیه و سلم. آیا راضی نمیشی مردم گاو و شتر و گوسفند بگیرن برن، رسول الله مال شما باشه، رسول الله با شما بر بگرده به مدینه، به شهر شما؟ دستمالای رو سرشون بود، آوردن پایین گذاشتن رو چشمشون، کسی صحبتی نیست دیگه. آیا راضی نمیشه مردم گاو و گوسفند و شتر بگیرن، رسول الله با شما بر بگرده؟ دستمالشون گذاشتن رو چشمشون، شروع کردن. جمله دوم، لو سلك الانصار و سلك الناس شعبا و سلك الانصار شعبا لسلكت شعب الانصار. اگر مردم راهی رو انتخاب کردن، انصار راهی رفت، من راهی میرم که انصار رفته. بیشتر گریه کردن. اما جمله آخر گفت یا معشر الانصار المحیا محیاکم و الممات مماتکم. زندگی من در جمع شماست و مردن منم در شهر شما و جمع شماست. گفتم بس دیگه طاقت نداریم، یعنی توبه نصوح، اشتباه کردیم، ما گاو و گوسفند و شتر نمیخوایم. چیزی شیطان القا کرد.
کذالک یبین الله لکم آیاته لعلکم تهتدون. این چنین خداوند قدرت آیات خودش، این آیات و عظمت خودش که این آیات چه قدرت هایی داره که دشمن رو تبدیل به دوست میکنه. قدرت 2 تا جمله اونقدر زیاده که حد و حسابی نداره. لا اله الا الله محمد رسول الله. کل جهان اسلام دیده و ندیده، مرده و کسی که بعد به دنیا میاد، همین میشه برادر تو. همین 2 تا جمله دیگه. حتی وقتی دعا میکنی میگه اللهم اهدنا فیمن هدیت، دیگه برای خودت هم دعا نمیکنید، همه رو شریک میکنید. اللهم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منهم والاموات، دیگه همه رو شامل میکنید. 2 تا جمله چقدر قدرت داره. آیات خدا خیلی قدرت داره. خب وقت ما تمامه، اما آیه 103 تا 108 انشاءالله فردا شب اگر حیاتی باقی موند، چون قرارش نشده دیگه از ساعت 10 تجاوز بکنیم. به همین قدر بسنده میکنیم. از برادرمون عبدالستار خواهش میکنیم یک بار دیگه بیاد این آیاتو برای ما تلاوت بکنه. جزاکم الله خیر. یک بار خودم میخونم این 2 تا آیه، بعدم عبدالستار میخونه. دقت بکنید، چیزایی که گفتم مرور بکنید تو ذهنتون. یا ایها الذین آمنو، خطاب ویژه 64، خطاب ویژه، صحبت عبدالله ابن مسعود. لفظ ایمان به معنی تعقل، همین اینا چه؟ بیارید تو ذهنتون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. موفق و مایه سربلند باشید. امید دیدار انشاءالله در فردا شب. نماز تهجد هم ساعت 1:30 شروع میشه. کسانی که بالاخره وقت دارن یا بالاخره میتونن برنامه ریزی بکنن ساعت 1:30 انشاءالله.